خب بچه آستینو که بچه معذرت میخوام، من صدام زنگ گرفته. اگر که یه ذره صدای من بد میاد توی فیلم واسه اینی که گرفته، اما خب دلم نیومد، گفتم بذار بیام اینو ضبط کنم براتون. ما آستین رو آماده کردیم، میخوایم حالا آستین رو وصل بکنیم به کت. تیکه بالای آستینم که یادتونه ما یه تیکه لایه اسلشن وصل کردیم. اگه لایه اسلشن هم نداشته اشکال نداره، این تیکه لایه کاغذی هم بدیم، فقط برای اینکه اینجا محکم‌تر وایسه و ایستایی قشنگ‌تری داشته باشه. از سمت جلوی کار بچه ها شروع میکنم دوخت دادن. ببینید به این حالت که آستینتون رو بذارید، این خط وسط آستین دیگه، به این حالت که بذارید جاش مشخص میشه. از این قسمت کار شروع میکنم یه دوخت زدن. دوختتون نه خیلی ریز باشه نه خیلی درشت، تا اینجا. بعد قطع نمی کنم دوختم رو، دوباره همین رو با فاصله 2-3 میل ادامه میدم و برمیگردم. در اصل 2 ردیف میخوام بدوزم که بتونم 2 تا نخو با هم بکشم، که وقتی 2 تا نخو با هم میکشید دیگه کمتر پیش میاد که به جای خورد چین ایجاد بشه تو آستینتون. بریم پای چرخ. بچه‌ها سعی کنین خیلی هم از لبه آستین داخل نشین برای دوختتون، چون این موقع دوباره وقتی میخواین آستین رو وصل کنین به کت مجبورید از اون دوختاتون بیاین پایین‌تر. همین باعث میشه از قسمت تاج آستینتون خورده بشه. ببینید من الان به اندازه یه نصف پایه از لبه دوخت از لبه آستینم شروع میکنم دوخت زدن. خب دور تا دور کار رو دوخت میزنم. دوختتون نه خیلی ریز باشه نه خیلی درشتم باشه، باعث میشه که کار چی بخوره. خب میرم تا جایی که میخوام، تقریبا اینجا. بعد دیگه نخ و قطع نمی کنم. خب سوزن که توی پایه است میچرخونم کارمو. حالا با فاصله 2-3 میل از دوخت قبلی دوباره برمیگردم. حواستون باشه روی دوخت قبلی نرید، حواستون باشه خیلی فاصله نگیرید و یه دوخت یک نواخت در امتداد همدیگه داشته باشید که وقتی میخواین چین بدین دوتاش رو ببینین با همدیگه چین میدین و خیلی خورده قشنگ. توی پارچه های ضخیم حتما برای چین دادن از 2 دور دوخت استفاده، گاهی اوقات بعضی از 3 دور هم استفاده میکنن، چون هرچی تعداد دورهاتون بیشتر باشه احتمال اینکه دوختتون از خورد به چین تبدیل بشه خیلی کمتره. خب ببینید نگاه کنیم من الان با چه فاصله دوختم. با این همچین فاصله دور تا دور کار رو بدوزید اوکی. بعد میام 2 تا نخم رو میگیرم. حالا دیگه میتونم 2 تاشو با هم دیگه بگیرم بکشم و چین بدم. آروم آروم، خیلی هم عجله نکنین چون کار ضخیمه، ما لایه اسلشن هم دادیم. همین باعث میشه که یه مقدار خورد دادنتون سخت‌ترم بشه. بچه‌ها من خورد دادم، ببینید الان همین وصلم نکردم. آستینا میبینید چقدر ایستایی خوشگلی پیدا کرده، چه پف قشنگی این قسمت آستین پیدا کرده. حالا اگر خیلی آستین، اولا اگر پارچه‌تون ساده بود و اگر اینجای آستینتون خیلی چینای زیادی افتاده بود، میتونید قبل از اینکه آستین رو وصل کنید این قسمت کار رو بذارید لبه ژانتتون و فقط از دوختتون به این سمت اتو نکنید که این پف بخوابه ها. این پف خیلی مهمه. بذارید و این قسمت ها رو یه ذره اتو بذارید که یه کوچولو از این حالت خوردش گرفته بشه و چین نخوره. ولی مال من الان اوکیه و چون پارچم طرح داره میبینید خیلی این قسمت ها خودش رو نشون نمیده. حالا باید بریم ببینیم این آستین رو چجوری جا بندازیم، چون ما سرشونه رو جاشو تغییر دادیم و تو متدهای مختلفم بچه جایی که آستین به سرشونه وصل بشه متفاوته. بهترین کار اینه که ما آستین رو روی تن مانکن توی حلقمون جا بندازیم. بریم بهتون نشون بدم. خب بچه اگه مانکن دارین حتما اپل سرشونه رو تن مانکنتون میذارید، بعد میایید کتتون رو تن مانکن میکنید. ببینید به این حالت. خب کت تن مانکن کردم و الان میخوام ببینم که آستینم رو باید کجا قرار بدم. چرا که حتما اپل رو میذاریم؟ ببینید بچه ما یه مقدار حلقمون رو باز کردیم به خاطر اینکه کنفورمون کوچیک باشه، یادتونه. خب من اپل رو در نظر گرفتم که این یه مقدار میکشه بالا و این قسمت حلقم اضافه نده. پس در نتیجه حتما موقعی که دارید آستین رو سوار میکنید اپل گذاشته باشید. بعد میام چیکار میکنم؟ میام آستینم رو که خوردش رو دادم بچه‌ها میذارم روی کتم، به کمک سنجاق چند تا فیکسش میکنم ببینم جایی که الان آستین من قرار بگیره از نظر دیدی، از نظر ظاهری به نظر من اوکیه. ببینید آستین رو میارم میذارم روی کتم
و با کمک سنجاق فیکسش میکنم. حالا اگه مانکن نداشتید و براتون جا انداختن مانکن روی تن سخت بود، روی تن مثلا مشتریتون هم میتونید این کار رو انجام بدید، روی تن خودتون هم میتونید یه نفر دیگه براتون انجام بدید. ببینید وقتی که آستین رو سوار بکنید، جای خود آستین خودش بهتون میگه من جام کجاست. یعنی وقتی نگاه میکنید متوجه میشین که سر آستین ببینید چقدر خوب گرد وایساده، نه به سمت عقب متمایله نه به سمت جلو خیلی متمایله، سر جای خودش وایساده. خود آستین داره بهتون میگه من جام کجاست. خب از خود آستین کمک میگیرم، بعد جاشو مشخص میکنم، یه علامت میزنم، بعد میارمش پایین. حالا میخوام کوک بزنم، دوخت بزنم، هر کاری میخوام میکنم، پایین انجام میدم این کار رو. خب بچه برای وصل آستین همیشه از سرشونه شروع بکنید و آستین داخل باشه قسمت روی کارتون بیرون. خب و بعد از درست بیخ اون دوختی که برای خورد دادید شروع بکنید به دوخت زدن. خیلی عجله نکنید که با چرخش تاج آستین بتونید کارتون رو بچرخونید. لزومی نداره عجله بکنید، چون آستین رو یه بار بدوزید بچه‌ها، نخواهید هی آستین رو چند بار هی بدوزید و بشکافید. دور تا دور آستین رو آروم آروم میدوزم. در نهایت هم میریم سراغ دوخت فتیله آستین که خیلی برای آستین کتی دوخت فتیله چیز مهمیه برای ایستاییشون. آستین رو دوختم، برش میگردونم از رو شما ببینیم. خب آستین فعلا فقط دوخته شده، ببینید نه اتو خورده نه فتیله داره. نگاه کنید آستین کتی که دوخته شده، همین الان که دوخته شده بدون اتو و فتیله خودشو داره نشون میده. میبینی ایستایی آستین، تاج آستین رو چقدر زیباست. خب به محض اینکه یه اتو بخوره، اتو هم میخوایم بدیم بچه، این قسمت آستین رو میذارید روی پایه ژانتتون، اصلا به این قسمت اتو نمیزنید. فوق العاده زدن اتو تو این قسمت کار اشتباهیه. خب برای اپولم که بچه ها از این اپولای پنبه‌ای استفاده میکنید. این اپولای پنبه‌ای تو همین خرازی ها هست، به این شکل، به شکل مربع فروخته میشه. اگرم نداشتین کافیه 3 تا مربع لایه اسلشن ببرید و روی همدیگه بذاری. ببینید سایزاش با همدیگه فرق میکنه، دوسان با هم فرق میکنه. میبرید به چه سایزی میبریم؟ ببینید مثلا سایز بزرگش رو 30x30 میبرید، بعدی رو مثلا 24x24 میبرید، آخری رو هم مثلا کوچیک‌تر. بعد اینا رو هم میذارید اتو میکنید. خب 3 لایه 4 لایه میذارید رو هم اتو میکنید. وقتی که یه همچین مربعی بهتون داد یا همچین مربعی رو از خرازی خریدین، وسط ببینید نصفش میکنم به این حالت. الان من جون میدم که برم آواز بخونم با این صدا، چقدر صدا گرفته، خدا کنه خیلی بد نباشه توی ویدیو تو آموزش. خب بعد بچه ها ببینید از این وسط کار به اندازه سرشونتون 1 سانتی کمتر. سرشونه من الان مثلا 12.5، من 11.5 میام. 11.5 از این وسط اومدم، وسطش رو مشخص میکنید تقریبا به اندازه 10 تا 12 سانتی از این ور، 10 تا 12 سانتی از این ور. به این حالت ببینید به شکل این قسمتش رو خیلی تیز بر ندارید، این قسمت رو یه مقدار گردش میکنید و بعد به این حالت. اپولای قدیمی رو دیگه یادتون هست دیگه، اپول پنبه ابریا بودن، تقریبا شکل همونا باید ببرید. خب ببینید این اپول رو میبرم برای چیزم برای سرشونه کتم و از این کنار همین اپول پنبه‌ای ببینید اضافه میاد دیگه، کنار اپول پنبه‌ای از همین برای فتیله میتونید استفاده کنید دیگه، احتیاج نیست که برای فتیله هم یه چیزی بگیرید. ببینید کافیه اینو صاف ببرید به این حالت، به اندازه 20 سانتی هم بشه، 20 تا 23 سانتی هم بشه کافیه. خب از همین کنار این اپول استفاده میکنید برای
دوخت فیتیله رو حتما برای کارتون بدوزید. حتی اگر اپل هم نمیدید فیتیله رو حتما بدوزید. بریم بهتون بگم فیتیله رو چجوری بدوزید. بچه‌ها کد تن مانکن کردم، بهتون بگم کجای کد باید اتو بزنید. من الان آستین دوختم، فیتیله هم ندوختم هنوز، فقط آستین رو بس کردم. ببینید اگر روی ژانت هم میذارید فقط این قسمت آستین رو باید اتو کنید، یعنی اینجوری. ببینید و اگر این قسمت تاج آستین رو خواستید اتو بزنید اصلا نباید اتوش بخوره که بچه ها نخوابه این پف، یعنی فقط در حد اینکه از بیرون ببینید فقط با فاصله یه بخار بهش میدم و با دستم ببینید نمیذارم این پفی که اینجا ایجاد شده از بین بره. خب بعد از اینکه کامل اتو کردید و این آماده شد، میبینید چه ایستایی قشنگی هم داره آستین. حالا بریم که فیتیله رو هم بدوزیم. فیتیله کمک میکنه که این قسمت کار همیشه همینقدر ایستایی خوبی داشته باشه و بعد از شستشو هم حتی تاج آستینتون نیفته. بعد دوخته فیتیله بچه‌ها، فیتیله رو که گفتم از کنار اپلتون میباری. اگر این تاج آستینتون باشه، این آستین باشه، از داخل آستین میذارید. ببینید از داخل آستین به اندازه 10 تا 12 سانت به سمت جلو، 10 تا 12 سانت به سمت پشت. ببینید به این شکل میذارم و از داخل آستین اینو دوخت میزنم. از تو کجا؟ تو زاپاس دوخت. در اصل دارم به اون قسمت آستینم که توی تاج میخواد خودشو نشون بده یه جور استحکام بیشتر و برجستگی بیشتر دارم. میبینید الان اینو دوختم، حالا اینو برمیگردونم. در اصل میخواد این لبه کارم بچه‌ها یه مقدار استحکام پیدا کنه دیگه. اینو برمیگردم باز دوباره روی زاپاس دوخت. الان اینجا سمت کار اصلی منه، یعنی این سرشونه منه. باز برمیگردونم و دوباره دوخت میزنم. این دفعه از این سمت دوخت میزنم. بعد اینو تا میکن. اضافهش رو هم میتونید ببرید هم میتونید نبرید. نبریدنش یه حسن داره، وقتی که اپولو میدوزین میاد میخوابه روی این و دیگه از بیرون دیده نمیشه. هم میتونید ببرید اضافهش رو که از این سمت کار دیده نشه. ببینید حالا برش میگردونم توی آستین، نگاه کنین. باعث میشه وقتی میره توی آستین این برجستگی که الان ما داشتیم توی تاج آستین بالا بهتون نشون دادم توی تن مانکن برای همیشه تو لبه کارتون بمونه. الان این قسمت زیر کار فیتیله داره. بچه ببینید فیتیله این آستین رو هم دوختم. میبینید این برجستگی کمک میکنه که برای همیشه لبه کتتون بمونه و کتتون فوق العاده قسمت آستین زیبا بشه. حالا بریم ببینیم آستر رو چجوری باید وصل کنیم. خب بچه وصل کردن آستری آستین آخرین قسمت وصل آستینه. اولین کاری که میکنید دستتون رو از این سمت میذارید داخل آستین. خب ببینید آستری پیچ نخورده باشه، چون آستری بازه ممکنه وقتی رفته توی آستین پیچ خورده باشه. خب بس صاف میارمش بالا. اول یه دوختی میدم به لبه کار و خوردی که لازم داره رو میدم. حالا هر چقدر که آسترتون خورد میخوره یه مقدار بهش خورد میدین. خب قد خوشم میاد از کتایی که آستراش یه رنگای شادن یا آسترش اصلا یه رنگ متفاوته از کت. این حس خوبی به من میده. هر بار باز میکنم کتو ذوق میکنه. خب حالا این باید بیاد وصل بشه به این دیگه، درسته؟ خب از اینجا که نمیتونم اینو وصل بکنم، فقط بعد اینو یه دونه سنجاق بزنم به این قسمت که بدونم که وقتی از پایین میرم گمش نکنم. ببینید این قسمت تاج آستین رو آوردم به بالای حلقه. بعد از پایین کار ببینید برمیگردونم کارو دیگه. الان میدونم چی رو باید به چی بدوزم چون سنجاقش رو زدم، دیدین؟ و راحت از همینجا شروع میکنم دور تا دور آستین و آستری رو به آستین حلقه وصل میکنم تو قسمت آستری. بعد میام بهتون میگم چیکار کنیم. خب بچه‌ها بعد از اینکه آستینای آستری رو هم دوختیم، ببینید الان آستینای آستری رو هم دوختم، زیر سازای آستین رو هم گذاشتم، اپولاش هم گذاشتم، تموم شده. یعنی دیگه با آستین کاری ندارم. اون موقع باید یه جایی رو بست بزنیم. کجا؟
ببینین آستری رو هنوز قسمت پایینشو بس نکردم. درست تقاطع خط پهلو با حلقه آستین رو میارم با کمک یه نخ سوزن، یه چند تا بست بهش میزنم. شما میتونید زنجیره هم بهش بزنید. زنجیره یه نخ قوی تری مثل بافت میمونه دیگه، میبافین یه مقدار نخ محکم تر میشه. یا هم همینجوری که من الان میزنم، نگاه کنی اول به اینجا بست زدم، وقتی میخوام به اینجا بست بزنم به اندازه 2-3 سانت فاصله میدم به نخم، یعنی نخو نمیارم دوتا رو به هم دیگه وصلشون کنم. این فقط یه جوری اتصال میده آستری رو و کار اصلی رو، هم تو قسمت درز پهلو هم تو قسمت درز سرشونه. این دوتا جا رو حتما بست بزنید، باعث میشه که آسترتون توی آستین به مرور زمان خودش رو ول نکنه، از آستین بیاد بیرون. حتما این دوتا رو بستش رو بزنید. ببینید توی سرشونه هم همینطور، نقطه سرشونه رو مشخص میکنم، اینجاست. خب باز به همون حالت ها بچه ها، خیلی نمیچسبونمشون به هم، قشنگ 2-3 سانت بینش رو فاصله میدم. باز توی آستری هم همون نقطه رو مشخص میکنم، اینجاست. باز یه 2-3 سانت با یه 2-3 سانت فاصله. ببینید توی کتای مردونه اگر باز کرده باشین حتما این بست رو میبینید. هر دو سمت کار این کار رو انجام میدم. این دوتا بست ساده کمک میکنه که آستینتون به مرور زمان خودشو ول نکنه از توی آستری، از توی آستین بیاد بیرون. خیلی کمک میکنه به کارتون. تقریبا کتمون تموم شده، پایین کارم ببندیم دیگه کت به کلی تموم میشه و یه کت خیلی خوشگل و شیک با لقه بلیزر خواهیم داشت.